کفی بیضی یکی از پرکاربردترین کفی‌ها برای بافت کیف هست. سلام دوستان، من مژده هستم. به کانال قلاب بافی خودتون خوش اومدید. توی این پست میخوایم با هم آموزش کفی بیضی رو به شکل اصولی یاد بگیریم. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای بافت کفی بیضی ما میتونیم از هر نخی که مد نظرمون هست استفاده کنیم. برای شروع کار من یک نمونه کوچیک براتون میبافم که شما فقط مدل رو آموزش ببینید. خب ما یه تعداد زنجیره میزنیم. من 10 تا زنجیره میزنم. خب بعد از اینکه 10 تا زنجیره رو زدم، ما توی قلاب بافی همیشه هر تعداد زنجیره‌ای که داریم به اضافه یک زنجیره اضافه تر میکنیم. حالا شروع میکنیم روی زنجیره هامون رو بافت پای کوتاه انجام میدیم تا برسیم به سر رجمون. روی هر زنجیره رو یک دونه بافت پای کوتاه میبافیم. خب آخرین پایه رو که بافتیم، ما داخل آخرین پایه باید 5 تا پایه کنار هم ببافیم. من الان یه دونه بافتم، 4 تا دیگه کنار همین پایه میبافم. 2 3 4 و 5. خب روی اولین پایه یه دونه نشانگر بذارید که سر رج بعد که میخوان روش بافت بزنید بدونین که کدوم پایه میشه. 1 2 3 4 5. بعد شروع کنید از این طرف روی این پایه زنجیرهاتون رو بافت پایه کوتاه انجام بدین تا برسیم به سر رج. خب به این قسمت یعنی سر رج که رسیدیم، داخل این پایه رو 4 تا بافت پایه کوتاه کنار هم میبافیم. 1 2 3 و 4. حالا میایم به اولین پایه‌مون، اینجا یه دونه اتصال میدیم. ما از این طرف 5 تا رو کامل بافتیم، از این طرف 4 تا میبافیم و پایه پنجممون همین پایه هست. به این صورت قلاب رو زیر درشته نخ میبریم و با بافت پایه بست این قسمت رو اتصال میدیم. خب حالا بدون اینکه زنجیره‌ای بزنیم شروع میکنیم روی این پایه کوتاه‌های رج قبل رو دوباره بافت پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به اون خونه‌ای که نشانگر داشتیم. از این طرف بافت هم اینجا 5 تایی که کنار هم داشتین روی پایه پنجم نشانگرتون رو حتما قرار بدین. خب به این پایه که رسیدین نشانگر از داخل بافت خارج کنید. داخل این پایه رو 2 تا پایه کنار هم ببافین، یعنی 2 تا پایه جفت. حالا نشانگر رو روی پایه اول قرار بدین. اینجا یه دونه پایه تک ببافین. پایه بعدی رو جفت ببافین، یعنی 2 تا پایه کنار هم. 2 پایه بعدی تک، پایه بعدی هم جفت. 1 و 2. یعنی ما اولین پایه رو جفت میبافیم، بعدی تک، یه دونه جفت یه دونه تک، آخری هم جفت. از این 5 تا پایه از رج قبل که مشترک بودن داخل یک پایه بافته شده بودن. حالا شروع میکنیم از این طرف روی این پایه هامون رو بافت پایه کوتاه انجام میدیم. به این قسمت بافت هم رسیدین دقیق اینجا رو تکرار میکنیم، یعنی 2 تا پایه جفت یه دونه تک، 2 تا جفت یه تک، 2 تا جفت. این پایه های جفت ما تا 3 مرحله از 2 قسمت کار تکرار میشه. خب من تا اینجا بافتم. بعد روی این مابقی پایه ها رو بافت پایه کوتاه میزنیم تا برسیم به سر رجمون. ببینیم ما فقط از 2 قسمت کارمون رو اضافه میکنیم که کفیمون بزرگتر بشه. قسمت بالا و پایین پایه‌ای که داریم همش ثابت هست. خب نشانگر از داخل بافت خارج میکنیم. دوباره روی اولین پایه رو 2 تا پایه جفت میبافیم. نشانگر رو حتما روی اولین پایه جفت قرار بدین که رج بعد سر رج رو گم نکنید. حالا اینجا به پایه های تک ما یکی دیگه اضافه میشه، یعنی میشه 2 تا پایه تک یه دونه پایه جفت. 1 2. دوباره 2 تا پایه تک 1 2. یه دونه هم پایه جفت. 1 2. مابقی پایه ها به صورت تک بافته میشن تا برسیم به این قسمتی که نشانگر داریم. به اینجا رسیدین دقیق بافتی که برای اینجا داشتیم رو اینجا تکرار میکنیم، یعنی یه دونه پایه جفت 2 تا تک یه جفت 2 تا تک یه جفت. بعد مابقی پایه ها به صورت پایه های تک بافته میشن تا برسیم به این قسمت.
خب به اینجا که رسیدیم دوباره نشانگر رو خارج میکنیم. روی پایه اول یه پایه جفت، یعنی 2 تا کنار هم، نشانگر رو روی اولین پایه قرار میدیم. حالا اینجا به پایه های تک ما یه دونه دیگه اضافه میشه، یعنی میشه 3 تا پایه تک. 1 2 و 3. یه دونه جفت. 1 2. 3 تا تک. 1 2 و 3. آخری هم یه دونه پایه جفت، یعنی اولین پایه جفت ما روی اولین پایه از پایه جفت از رج قبل بافته میشه. مابقی پایه ها به صورت پایه های تک بافته میشن. به این قسمت نشانگر رسیدیم، دقیق این بافت رو تکرار میکنیم. کل بافت کفی بیضی به همین صورت هست، یعنی ما 3 تا پایه جفت داریم که از کنارها ثابته از 2 قسمت و فقط ما بین پایه های جفتمون اضافه میشه که باعث میشه کفیمون بزرگ بشه. خب بعد از اینکه کفی رو تا اون اندازه دلخواه بافتین، میتونید یک رج هم کامل بدون اینکه پایه اضافه کنین ببافین. یعنی این قسمت هایی که ما اضافه میکردیم پایه دیگه توی این رج اضافه نکنید، روی هر پایه رو یه دونه بافت بزنید تا این کفی دقیق فرم و حالت بیضی رو به خودش بگیره. خب این هم از آموزش بافت کفی بیضی. برای اینکه این قسمت هایی که ما 5 تا پایه کنار هم بافته بودیم و یه حالت سوراخی روی بافت ایجاد شده، برای اینکه این حالت از داخل گرفته بشه و کارمون تمیز بشه، میتونید از این عدسی ها استفاده کنید. اینا رو به این صورت داخل این قسمت قرار بدید و پایه ها رو به سمت مخالف بچرخونید تا این عدسی روی کفی کاملا سفت بشه و ببینید به این صورت کارتون هم تمیزتر میشه. خب این هم از آموزش بافت کفی بیضی. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. ممنون میشم که این پست رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. آموزش بعدیمون آموزش کفی مستطیل هست. حتما اون آموزش رو هم ببینید.